سلام بچه، حالتون چطور؟ امیدوارم که کلی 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 خوب باشید و خیلی خیلی خوش اومدید به ویدیو امروزمون. بخشید که من مثل روح اومدم اینجا، تازه خواب بیدار شدم و فقط وقت کردم یه روش بزنم و بیام دیگه ویدیو رو ضبط کنم، چون که اگه یادتون باشه قرار امروزمون غذای تک رنگ توی 24 ساعت بود و من اومدم که دیگه صبحونمو برای شما ضبط کنم. آقا به قرمز رأی دادید، ترجیحم زرد بود چون که می‌خواستم تمام روز سیب زمینی سرخ کرده بخورم، ولی خب خوبه، قرمزم بد نیست. از سبز بهتر، سبز از همش سخت‌تر بود. سبز بود فقط کاهو میتونستم بخورم، حداقل امروز گشنه نمیمونم. ولی خب حالا بریم ببینیم چی میشه دیگه. ادامه روزم خودمو شکل آدمی زاد میکنم، نگران نباشید. بریم ببینیم من صبحونه چی میخوام بخورم. ببین ما اینجا سیب قرمز داریم. من چون یه زمانی صبح کله سحر میرفتم باشگاه، مثلا 8 صبح باشگاه بود، بر همین خیلی پیش اومده برام که فقط یه میوه بخورم صبحونه، مثلا یه دونه موز یه دونه سیب، خیلی پیش اومده برام. این برام عادیه. خب اینو میخوام بزنم، منتها با یه چای عسلی، با یه قهوه‌ای، با یه چیزی کوف میکردم اون میوه رو. الان چای و قهوه نمیتونم بخورم به خاطر اینکه قرمز نیست. یه دونه دمنوش من پیدا کردم تو خونمون، نوشته که دمنوش زرشک و عناب ردبری، خب روش نوشته این تصویر آین است. بعد من حد زدم که مثلا این شاید قرمز باشه، اینو میخوام با آب جوش قاطی کنم که مثلا در کنار این بخورم، چون واقعا صبحا یه نوشیدنی گرم خوردن مثلا یه چیزی که فکر کنم همه بهش عادت دارن. نمیدونم که واقعا قرمز میشه یا نه، ولی خب روش نوشته بود قرمز دیگه. خدا خوشمزه ام باش، حوصله ندارم. اینو ما میذاریم یه گوشه ببینیم چه رنگی میشه. خدای سیبا چقدر خوشگلن سیبای قرمز، یعنی مثلا انگار نقاشی شدن. ولی خب حالا ما دیگه خورد کردهشو میزنیم. ASMR. سس توت فرنگی هم من اینجا دارم، آوردم گفتم چرا من همه چی بریزم خواهیم. کاملا با سیب چجوری میشه؟ خوشمزه میشه؟ نه، خود سیب شیرین هست به اندازه کافی. واقعا داره قرمز میشه. امیدوارم مزهش هم خوب باشه که دیگه بخورم دیگه. ای با این نخش بیا بیرون. من صبحا نباید ویدیو بگیرم، هنوز ویندوزم بالا نیومده، خیلی دارم خراب کاری میکنم. خوب شد دیگه دم نکشیده، ولی میخوام یه ذره ازش بخورم. مطلقا نه بوی زرشک میده نه بوی عناب. مزه هیچی میده، انگار آب جوش داری میخوری، ولی خوبه برای اینکه گلوم یه ذره باز شه اول صبحی. خب بچه ها اینم از صبحونه من، قول میدم تقلب نکنم، یعنی واقعا هیچ چیزی به جز چیزایی که به شما نشون میدم و امروز نخورم، چون واقعا برای خودم جالبه که ببینم آیا اصلا میشه کل روز و فقط یه رنگ غذا خورد یا نه. پس تقلب مقلب در کار نیست. الان من میرم به کارهای روزمره‌ام میرسم، میخوام یه دوشی چیزی بگیرم، یه ذره آرایش کنم، بیام در خدمت شما برای اینکه ناهار رو بهتون نشون بدم. بچه ها اومدیم ناهار رو خوریم دیگه، الان وقت ناهاره. یه چیزی قبلش براتون تعریف کنم. آقا من دیروز که استوری رو گذاشتم، خب تا شب قبل از اینکه بخوابم دائم چک میکردم، بعد میدیدم که قرمز خب با اختلاف خیلی زیادی نسبت به بقیه رنگا اوله و احتمالاً قرار قرمز رای بیاره. بعد خودم گفتم که اوکی، پا میشم قیمه درست میکنم ولی بدون برنج میخوام، چون خب برنج سفیده دیگه نمیشه خورد، یا اینکه املت درست میکنم و بدون نون میخورم، یعنی یکی از این دوتا تو ذهنم بود. بعد صبح که خواب بیدار شدم دیدم خیلی اتفاقی مامانم کوفته درست کرده و دیگه این مشکل من مرتفع شد و همین کوفته رو قرار بخورم. کاملا قرمزه دیگه، البته خب نون و اینا باهاش نمیزنم. چی تزیینم کردیم. آره دیگه، مثلا از سبزی خوردن فقط تورب ما اینجا داریم و همین دیگه، نون و اینا باهاش نمیخورم هیچی، فقط خودشو میخورم و همین دیگه. حالا اگه سبز انتخاب شده بود بس سالاد میخوردم. سبزم باز خوبه، از همه سخت‌تر یکی آبیه، واقعا هیچی، یعنی از صبح با روزه میگرفتم، و یکی هم سفید و مشکی هم خیلی سختن. اگه این ویدیو رو ترکوندید اونا رو هم حالا براتون میذارم. همین دیگه، من الان اینو میخورم و دیگه میرم دنبال کار و زندگی. بعد وقتی که خواستم عصرونو بخورم دوباره میبینمتون. خب بچه ها الان میخواییم بریم عصرونه بخوریم. خب من واقعا تو خونمون دیگه به عنوان عصرونه چیز قرمز پیدا نکردم،
برای همین الان داریم میریم یه آب میوه، یه چیزی بستنی، یه چیز قرمزی بگیریم به عنوان عصرونه بزنیم. شما بیاید بهتون نشون بدم دیگه. خوبه اینجا میگم دم خونه ما هست، وگرنه چجوری من خواستم برای شما چالش ضبط کنم. البته اون دوتای دیگه مال اعضای دیگر خانواده است. من امروز روز قرمزمه دیگه، فقط همینو میتونم بخورم. خدا این خیلی خوشگله، ولی ایشالله یه روز دیگه. نقزم یخ زد بچه. اونجا دیگه خیلی سرد شد، اینم چون بستنی داره دیگه سرده، برای همین من گفتم بیام بقیهش رو تو خونه بر شما بگیرم که ببینید آقا ما اینو زدیم از شونه. ببینیم شام چی میخواییم بپذیم، یعنی دیگه واقعا بر شام هیچ ایده ای ندارم. واقعا خوشمزه. دوستان عزیزم، همکنون شام، به شام رسیدیم. من نودل قرمز با سوسیس سوخاری درست کردم که همونطور که میبینید کاملا قرمزه. راستشو بخواید امروز خیلی به من خوش گذشت، یعنی روز گرسنگی و قحطی و روز و اینا اصلا نبود و قرمز رنگ خیلی خوبی بود و من یه جورایی سیرم، یعنی اگر که در حالت عادی بود برای چالش نبود شاید اصلا شام نمیخوردم، یه چیز سبک میخوردم. ولی خب دیگه گفتم اینو درست کنم که قشنگ چالشمون خوشگل بشه، به اتمام برسه، که اگه شما حال کردین با این چالش حتما به من تو کامنت ها بگید. نودل پنیری هم هست، پنیری هم هو، یعنی پنیری هم هست، به من بگید که رنگای دیگه هم براتون درست کنم. مطمئنم امروز انقدر به من خوش گذشته و شما دارید میبینید که قطعا رنگ بعدی رو چیز خیلی سخت انتخاب میکنید. یه چجوری بگیریم که داغیش ما رو آزار نده. خب بچه اینم از این، امیدوارم که از این ویدیو هم کلی خوشتون اومده باشه و بترکونید اشلاک و سابوکان برای حمایت از من فراموش نشه. حتما حتما تو کامنت ها برام بنویسید که پارت دو رو میخواید یا نه، و اگر که میخواید دوست دارید که چه رنگی رو براتون ضبط کنم. خیلی ممنونم که این ویدیو رو هم تا انتها تماشا کردید و دیگه لطف کردین و من تو ویدیو بعدی شما رو میبینم. خیلی خیلی دوستتون دارم. تا یک ویدیو دیگه با بهارتو، خدا نگهدار.